دوستا و قومای گل سلام. امروز که از مو تا هنوز را که آخری روزی دسامبر است، یعنی حوالی 8 بجه بیگاه از مو تا هنوز را که سال نو نشده، لیکن در یک بلوک ملکا که آلریدی امروز اولنی جنوری 2025 است. همزو خاطر که سال نوی دوستایی که آلریدی سال نو شدن در زو ملکا که اونا سال نو از نار که تبریک میگم. خب د بنیاد چرک تا هنوز از مو سال نو نشده، همزو خاطر که مو گفته میتونه که ای آخری ویدیوی سال 2024 است. خب دیگه نالی منیزی ویدیو که موضوع از ما اصلی است که دولت مطلب که چطور جور میشه. یعنی ما خود به کسی کو سیت آدم نیستم دیگه، مطلب ما خالی مطلب حساب کنو که لوور میدل کلاس که گفته میتونه تعلق از ما تا هنوز را آیندر که گفته نمیتونه انسان که لیکن یک چیزی که مطلب منی زو تمامی مردم اگری نه دیگه او که ای است که سورسی که تو میخوای مطلب که دولت جمع کنی او که سه مطلب طریقه داره که تمامی از خبر مرسته و کامن سنس هم است. لیکن ما که اینجا میخوایم یک چیزا بگم، یک مثالای بیدم که از منی دیلی ساینس که او که پوره انسانیت را که منی زو بدلی کده دیگه، او که تعلق شی قدمزی فرموله بیزنس هی است دیگه، نه صرف مطلب خود از ساینتیست که امیر خود موشه، لیکن که حساب کنو که فیت یا مطلب قسمتی کم سے کم تا هنوز را از 4 بیلیون کده انسان را قسمت از نار که زیادتر یعنی بدلی کده. خب اینال مو که پیش ازی که مطلب دوانیزو ویدیو که مطلب تفصیل ازی بورم، ما که میخوایم او سه نقطه بگم که مطلب گفتم که ما گفتم کامن سنس هم است. خب اول نه نقطهش تمامی از مو که خبری که مگی تو سیف کنو. خالی سیوینگ مسئله سیوینگ که این طرح است که تو باید بسیار صبر کنی، بسیار حوصله کنی، بسیار دیسیپلین داشته باشی و بسیار زیاد وقت میخواه. مطلب اگر تو یک انسان است که تو کار نه دیگه بیست اون آمدنی است، هر چقدر که آمدنی تو ریزه باشه یه موقع دورانیش زیاد میشه تا که تو گو تارگت حاصل کنی و خاص طور پر اگر تو میخوای فریدم حاصل کنی خب ریزو که کم بسیار سخت میشه. پس همزو خاطر مردم که رو خور طرف دومنش منه دومنه چیزایی است که مگه مکسیمم تو هر چقدر که سیوینگ داره سیوینگ خورتو مکسیمایز کنو از منیزو که تو برو بدرنی اور که سیوینگ خورتو متر نمیلی چرکو انفلیشن که موشه گرانی که موشه او دیگه ویلیوی پیسه تر تام پر دیگه سیوینگ تر کم سے کم منه. بس همزو خاطر که تو ذره دی اینوستمنت داره. بس مسئله اینوستمنت یہ طرح است که گروت تر خو تیز نه، کافی رفتارش تیز نه. اگر تو خاص طور پر لکی بودی د گوسه اینوستمنت برابر شدی خو قسمت واقعا که میتونه بدلی کنه دیگه، تایم شم که میتونه کافی سپید کنه. لیکن مسئله اینوستمنت است که ریسکی هم است. اگر تو صحیح جای اینوست نکردی میتونه پورا جمع پونجی تو پورا سیوینگ تو کم از دست بار. خب سیم نه مسئله که اصل مسئله از این است که مطلب تو چطور دولت جورنی او که است که تو مسئله را حل کن. چرا هر بزنسی که است او که یک مسئله را حل نه. بس اصل اینی فرموله است که ما مثلا میخوایم بلیشی که است امروز نه ویدیو از خود رو ارتکاز کنم که بس منیزیم که دو گروه است. یک آدم است که ریسرچرز است، رنگیز موری مردم است، مطلب خوی داره که مطلب کوشش نه مسائل پیدا نه و دوباره حل چی سوچم منه بعض وقت مو حل چم پیدا میتنی، لیکن او حل را چیزا نمیتنی کنورت کدوشی منی بزنس کسته. ای خود ازی کسته بسیار کلان اسکیلز است. بعض وقت مردمایی که انزیال ذهنیت داره، انزیال مایند سیت داره، امور او تر آدمار پیدا نه. اونایی که مطلب یک حل را دمنی بزنس کنورت او تر آدمار پیدا نه که اونا آلریدی یک حل داره و او را کسته اونا دمنی بزنس کسته کنورت منه و ای کسته خاص طور پر منی امریکا کافی رواجه. نال مستن شما خبر استین که اینجی حکومت امریکا کسته برای ریسرچ کسته سالانه حساب کنو که بیلیونز خرج منه و از دیل زو کسته مطلب منی سرکاری اداره شرطو بیگر سیمی مطلب نیم سرکاری اداره شرطو بیگر تا پرایویت اداره بیگر تا یونیورسیتی بیگر از منی زو کسته یک بلوک اینویشنز بدرم شه، یک بلوک سولوشنز کسته بدرم شه، بلی یک بلوک مسائل کسته
و آدمایی که هوشیار است، خاص طور پر کمپانی هست یا یک مردمایی که هوشیار است از دیل زوک است، تو اون چیزایی که آلردی پیدا شده از دیل زوک است، خاص طور پر اگر او پابلیک فندید بود یک چیزی که اونار که است کنورت تمنه بیزنس که است اینجا شما شاید یقین جمله ما اوتر انستنسز هم مش کدام اوتر مطلب سیچویشن مش کدام که یک اینونشن دمنی امریکا نشده مو شده دمنی ایشیا شده دمنی چیزا یو گو دنا آمدم حتی که ما از انډیا روش کدام که مردم گو سولوشن پیدا کرده او سولوشن خور کسته بله فیسبوک پوست کرده یا بله ټیک ټاک پوست کرده یا فر مثال کسته دبلی امو چیزا کسته اینستاگرام وغیره کس انتر کی پست کرده او ویدیو چر کی وایرل رفته مردما اونار کس گرفتن چیکار کرده کی کامرشالایز کرده ما یک گلوگ انستنسایش کسته پیش چیم از ماسته کی مردما کامرشالایز کرده زوات کامرشال از مطلب یعنی ادورتایزمنت از کسته تو اون کی دبلی فیسبوک ما دبلی چیزا کسته ما بلی یوتیوب ما کی ارنی پروداکت کسته بخیر ما هم پروداکت او بیچاره کی جور کدو خبر ادنی او خود د انډیا شته د دیهاتی آدم که د دماغ شته یگو چیز بر یگو مسئله کس یک سولوشن پیدا کرده دیگه مردم رفته ور ویدیوش جور کرده بزور پوست کرده و زی آدم تو کرده خو او ویدیو جور کرده وایرل کرد از بنی دی لازم چیز بر ما خوی میتونی پروداکت کس کامرشالایز کنم حتی از دی لازم کس یک دن بیزنس جور لازمی نیست که خود دکان داشته باشه تو اونو که دبلی میزان کس شروع سودا کدو شروع نه مثلا ما خالی تایم شمار کس نمیخوایم بگیرم چرا که اصل ما میخوایم در طرف اصل موضوع برم چرا که ما مین گول از ما کسته مین ایم از ما کسته حساب کنو که مین آدینس هنچ کسته نوجوان دوست است خاص طور پر اونایی که تا هنوز منی های سکول هستن یا منی کالج لیول هستن چرا که اونا درو سوچ نه که مثلا موز منی زندگی چی کار کنی یا فرم مثال موقت کریر کسته چی کار کنی پس ما منی زی کسته که اوتر مثالا میدم که مو استودنت بودی سوچ میکردیم زیالا و یالی مثالا رو از خاطر زیمیدم که یک چیزا بوده که مطلب شده عملی شده یعنی دیگه نال مثلا منی از این ویدیو که ما میخوایم کسته منی زو مثال شیر بیدم یک بلوک دوستا کسته بریزی کسته خبره ما کسته نوتس هم کسته منی زی تو منم چرکی بعض اوقات انسان کسته کم منی ناما کسته پس پیش کسته سپیش آدم مشم دیگه نال دوستایی که میتریک میخنه مطلب منی 9-10 میخانه منی پاکستانی سکولا کسته اونا منی کمیستری کسته یک پروسیسی نایتروژن فیکسیشن را کسته خبر است اور کسته هیبر پروسیس هم مگه هیبر باش پروسیس کسته منیش مگه خب پیش از اینکه مطلب ما پروسیس بگم چرا که مقصد از منی است که ما شمور کمیستری پڑھاو کنم یا مطلب هیبر باش یا هابر هم کسته مردم پروناونس نه هابر باش پروسیس را کسته شمور پڑھاو کنم شاید टीचर شما که اونجا کمیستری टीचर شما است و از ما که شاید بسیار بسیار بهتر طریقه کسته شما رو کسته ایره یاد داده بهتره یا برای شما کسته اکسپلین بهتره یا شما اگر بلی یوتیوب ویدیو توخ کنین یک بلوک استاد است که مطلب شاید این پروسس کسته شاید بسیار شما رو خوب بهتر طریقه یاد داده مقصد از ما پروسسی هیبر باش پروسس یاد دادنی است لیکن ما کسته دیتیلش کسته کم گپ میزنم اصل مقصدی است که ما هم گفتم او کسته یعنی امروز نه اگر آبادی انسان ها من دنیا 8 بیلیون است 4 بیلیون از این کسته مدیونی خدمتی هابر است مطلب می نام یهودی خود این ساینتیست کسته که مطلب نسلا کسته یهودی بودن لیکن او کسته سیتیزن جرمنی بودن دیگه او مطلب د بنیادی سنس نشنالیزم کسته مطلب کسته یک بلوک پروداکت دیگه هم جور نه از من ایزو بس ما کسته دوباره ایزو کسته کم مزید کسته قصه من و دویم است که شما دوباره ایزی کسته ام خان لکایی کلوش ده کتاب لکایش دم داکومنتری کلوش لکایش ده شما پروسسی هیبر باش پروسسر کسته شما ویدیوش هم کسته تو متن خالی ویدیو خالی ما چرا میخوام ذکر کنم گفتم که برای ایزی کسته یک مقصد ما برای ذکر مقصدی است که این یک سینگل انسان مطلب میتونه ریسپانسیبل باشه برای زندگی 4 بیلیون انسان صرف در یک وقت ما بگم 4 بیلیون خود زیاد شده چرا چند جنریشن مو کس طرفته یعنی زندگی انسان ها کس هر نسل چه دیگه موجوده جنریشنی که مو بنشسته متقرن نالی 8 بیلیون انسان است اگر مطلب هیبر باش پروسس است روی امونیا
جور نام شد ایمز اینال آبادی انسان ها دولی دنیا نصف بیلا بود، یعنی 4 بیلیون انسان بیلا موبودم که نمود. دیگه اینال اینی 4 بیلیون اضافی انسان کسته اونا زندگی کسته از خاطر انزو کسته داره. خو اینال یورو بنیاد چی کسته ما برای چیز بگی مطابق که خوشاید ذهن شما با یکی چطور میتونه یک انسان کسته ریسپانسیبل باشه برای زندگی انسان 4 بیلیون. حالا اگر مطابق منیزو 4 بیلیون میتونه ما باشیم یا اونایی که شما درو گوش شما میتونه باشین، یعنی مطابق اگر هابر است مثلا اگر او امونیا جور نمیتونست مطابق طریقه امونیا جور کدو کسته نمیتونست شاید ما اگزیستیت نمیکرد، شاید ما دو وجودیت نمیداشتیم. پس مود میتونه گفته میتونه که برای انسانیت کسته بسیار کٹ خدمت کرده، لیکن اون نگاتیو اکسپکت هم است دیگه. خود خبر است که ساینس کسته دروغه دیگه. مطلب تو میتونی اون دنوانی برای کنسترکتیو فورسز جور کنی، برای پیشرفت انسان جور کنی، دور میتونی دیسترکتیو کنی برای تباهی انسانیت کسته جور کنی. به هر حال خب چطور شد که مطلب یک انسان جور کرد دمانیزی کسته پروسس را دیگه مسئله ترسته. اگر شما کم تاریخی 100 سال پیش را مثلا کسته بورن توقن، حتی که 100 سال هم چیز که مثلا تو 70 سال پیش کسته تو توقن شما کسته اینال مثلا دنوان مثال ما کسته چاینا را قبل مثلا حتی دزو دوری که کامونیزم کسته کامیاب شده، در دور ماور کسته ما قبل شما توقن منی زو یک کلان فیمین مطلب یک قحطی مای دمانی چاینا کسته. دیگه ما میخوایم که از بروی چیزی بگم چرکی فیگرز نمیخوایم شمور که غلط فیگرز بگم. حال دیگه مطلب منی زو تعداد مختلف است دیگه. نه مثلا آفیشلی خودونی چاینیز شاید میگم مو کسته 22-25 میلیون انسان کسته منی زو کسته از خاطر زو قحطی کسته مردن، لیکن بعض فیگرها کسته حتی تا 40 میلیون انسان را کسته گفته میدن. یعنی ما همیشه کسته آزرگور توتال آبادی آزرگور کسته ایز رفرنس کسته میل، یعنی اگر ما توتال آبادی آزر را بخشش باشن که اگر ما تصور کنی که 10 میلیون باشه، ما خبر نیم میتونه از 10 میلیون زیاد باشه میتونه از 10 میلیون کم باشه، لیکن فرض کنی که آبادی آزر کسته 10 میلیون است دیگه. اینال تقریبا 4 برابر توتال آبادی آزر کسته چاینیز کسته در دوری شروعاتی کامونیست چاینا که مثلا اینا یک اگریکلچرل والا کسته که اکسپریمنت نکیو کسته ناکام مش از منیزو کسته تقریبا 4 برابر آبادی آزر کسته چاینیز کسته تقریبا کسته از بین مور. خب یه زمان بود که مطلب هابر باش پروسس خود جور شد، مطلب که امونیا جور شده، لیکن درو موگم که مثلا اگر لیکن این طرسته که بعض اوقات میتونه تو اکسیز نداشته باشه، بعض اوقات میتونه غلط استعمال کسته میتونه باشه. خب لیکن این چیزایی که مثلا انسان ها پیش ازی که مثلا امونیا جور شد، مطلب نه امونیا کسته بیسیکلی فرتیلایزر. دوستایی که خبر نیست که درو شاید دوستایی که مطلب ساینس نخوانده خبر نشنه که وگاری تو دوباره امونیا رو گپ میزنی. امونیا آخر چیز است دیگه. امونیا که است فرتیلایزر است یا در زبان فارسی که رو کود میگه که است او چیز است که مثلا که است تو زمین رو که است تو که میخوای زرخیز کنی تو که است چیزانی خوال مطلب شما اندازه زده میتن که مطلب گاز مانا که بوده چرک انسان آبادیش کم بوده دیگه. اونا که است گوبری گورو که است بینداخت یا مثلا که است حتی که مثلا ما که ریزه بودم چرکی بابی از ما گفت که در خرابوزه ما در کویته زمان که است کٹ خرابوزه که است که اونا که است اونا از چیزا گفت اینا که است از مزار ما حال دیگه گفتی از خاطر زو که است چیزاش که اونا که است یک کرتا کود انسانی که است استعمال میکرد. یعنی دیگه حتی که شما اگر فر مثال که است در چیزر که است توخ کده باشین مثلا که است حتی که بلی نتفلیکس که است یک دراما تا یک سیریز که است دراما سیریز که است جور میشه درباره بینکا اولین بینکارایی که مثلا که است دمانی چیزا بودن دمانی ایتالی بودن دمانی ونیس که است که بودن. حال دیگه اونارم که مطلب شما توخ کنین مطلب آغاز شرکی اونار نشون میده دیگه. اونا منی اسپین مطلب اونام جیویش مردم آمده دیگه. اونار توخ اونا برایزی که باغای انگور که اونا کامیاب کنه اونا دیگه پیشاب انسانی رو جمع کده چرک منی پیشاب انسانی که است امونیا منی کود انسانی یعنی مطلب حساب کنه که منی پیخانی انسان که است هم امونیا است. بس
دنوان فرتیلایزر که استعمال میشه برای اینکه زمین زرخیز کنه، برای اینکه تو از یک زمین زیادتر میوه بگیری یا مطلب خوراک بگیری یا ورکسته کوالیتی خوراک تو کسته از منیز بهتر باشه. دیگه شما این مطلب کامن سنس والا چیز است. یعنی مطلب در دوری جدید کسته نال مثلا هر چیز که ارگانیک باشه، نال مثلا کی بلک باشه، علف باشه، میوه که خراب شده اینا رو میگیره کسته تای زمین یا فر مثال کسته میله تاک اونا کسته چیزش نه مثلا بکتریا کسته اونا رو بخوره و اور کسته بقابلی پروسس کنه دیگه مطلب دمانی کود شیر تبدیل کد از وقت کست ورده بلی زمین ها کسته من دخته بریزی که زمین زرخیز شونه. خب گاه زمان که آبادی انسان کم بود خو مطلب تو میتنیستی که چیزا کنی مثلا کسته برای انسان خوراک پیدا مکد، لیکن باوجود همزو کسته دیگه بعض اوقات کسته زمینان کم شد مطلب قص کافی خوراک برای انسان پیدا نمیتنیست و همزو خاطر وقفه کتا چیزا کسته قحطی میمد. یعنی پوری تاریخ انسانی رو که تو کنی سیوای دست پیش نسدی بعد نمزی که یعنی چیزا ایجاد شده از او پیش منی انسان ها قحطی بشد، هر قحطی منیش میلیون انسان ها بشد. یعنی در عنوان مثال کسته منی یوروپ اگر شما کسته تو کده باشین پیش از که مثلا بایر چیزا والا کسته از هابر پروسس کسته که ترویزو امونیا فیکسیشن چه موشه یا مثلا کسته فرتیلایزر ارتفیشیلی کسته جورونه دیگه نال مثلا در منی یوروپ ور کسته اگر شما سرچ میکنه اور مگه آیریش پوتیتو فیمین دیگه منی آیریش پوتیتو فیمین کسته تقریبا 1 میلیون انسان کسته از گوشنگی ممره اونا مثلا کتا خوراک اسنا کسته آلو بوده هم ترکاز رو بو منی بامیان کسته استام کلانترین پرودکت چیزیش کسته سعودی والا پرودکت کسته مثلا کسته آلو است دیگه اونچ کسته منی آیرلند کسته امتر بازو یک فصلی آلو که مطلب کسته که ناکام مشن دیگه تقریبا 1 میلیون انسان کسته ممره دیگه امیتر که مثلا از رگو یالی مهاجرت نه بچای جوان کسته رینه که بور تو استرالیا بور تو یوروپ بور تو کار کنو اونا کسته آیریش والا کسته دختروی خورایم که جوان دختروی خور کسته ولی کشتیشن در امریکا ریم که تا کسته اینا در باستن میمات خاص طور پر چرکی کشتی یک جای اینجا میمات که مثلا در خانه امریکایی کسته کار کنه then از مید کسته تا که اونا مثلا پیسه بچت کنه از اون چی کسته از امریکا کسته در خانه در ایرلند رایی کنه تا که فامیلیش که در ایرلند است اونا کسته نمبر آیریش مردمایی که است دیگه تو کو دیگه مثلا یک کسته کامن بوده از خاطر اینکه مطلب هر دفعه که کراپ یا فرمسال هر دفعه که زراعت فیل میشه از گو خاطر کسته منیزو کسته میلیون ها انسان کسته کشته میشه دیگه اینا اگر شما the great famine of India اگر شما تو کن کی چند دفعه شده یک دفعه نه حتی که در دوری که اینجا برتیش راج بوده در من ایندیا که مثلا خود شما خبرند که همیشه تعریف میشه که فرمسال اگر پاکستان و ایندیا رو منیش کسته تا هنوز دگیری برتیش می بود اینا کسته بجلیش سیم بود سرکایش سیم بود نظامش سیم بود همیشه مطلب شما دیسکشن را کسته شما شیندین حال دیگه لیکن دمو دوری که مطلب اینجا برتیش راج بودن تقریبا کم سے کم 3-4 فیمین را کسته ما تاریخ شر خبر هستم که منیزو کسته مطلب از ساوت ایندیا کسته گرفته تا بنگلادیش را مثلا سوون اسی مطلب ساوت ایندیا میشه لیکن خاص طور پر او ایریا مطلب کافی کسته منظور على قحطیا کسته مادن حال دیگه منیزو قحطیا ایندیا کسته اندازتاً بعضی مگه 6 تا 10 میلیون را کسته بعض اندازه مگه حتی که تا 15 میلیون انسان را کسته من یک دنه کلان من ما تو گفتم مت ما ذکرش کردم مطلب اینکه که چند قحطی آماده یک دنه قحطی شکسته من زو انسان ها کسته 6 تا 10 میلیون را و حتی که بعض فیگرز تا 15 میلیون انسان را کسته چیزش یعنی تقریبا حساب کنو که کنیم برابر آبادی از را کرمو مثلا آبادی از را رفرنس کسته دمنیش استعمال کنی دیگه تو خنال مثلا ما یک چاینیز فیمن را گپش زدم دیگه ای تنی که مثلا ما خالی ای ملکا کسته منیشی قحطی آماده باشه مثلا ما که ریزه بودم پاپیزم کسته قسم کد کی ریزه که بودم نه دمنی هزارجات کسته متر یک دفعه فول چرک گو کټه سیلاب که آماده دو ناکست و سیلاب سرخ کستم گفت منی بعد از اون گفت یک بسیار شدید قحطی کسته 10,000 جاد آماده باز ایرانی ها را مگر شما گوش کن
مگه دوران فرست ورلد وار که است تمامی خوراکایی که دونجی بوده برتش میخره برای جنگ رینه و بسیار که تفاقه مایده منی خود ایران که است منی زون که است دیسا میلیونز که است ایرانیا که است مرده علمو فیگرز که دمنی قحطی که دمنی هزار جاده ماده مو خبر نی لیکن اون که است دیسا شاید اگر منی میلیونز نرفته کم از کم شاید منی هزارها انسان که است از خاطر قحطی که است مرده دیگه یه او ترسته که مطلب در لایف تایمی بابی از مشده دیگه از تایم بابی پیش هر جنریشن که است ای فقها که است چیزی قحطی ها که است میمادن بعض اوقات یک جنریشن چند دفعه که است قحطی رو فیس میکنه وار دفعه تو اندازه دی که یک ریزه علاقه است از منی یک بلوک نلقا بومره یک بلوک اولادای ریزه و نگنو خاتونو که است یک بلوک اونایی که عمرش کم چیز است اونایی که بومره دیگه آبادی انسان کی کلو میشه دیگه همزو خاطر مو که میگنی یه هابر پروسس مطلبی چیزر که جورونه از یک دف که است انسانی مطلب شما گراف را مگر توقن که مثلا نمی artificial fertilizer از وقت که invent از وقت که ایجاد شده تو یک دفعه این آبادی انسان فول گراف فول تیزی که است گرومر دیگه از وقت که از پیش آبادی انسان گراف که توقن بسیار سلو گروت داشته لیکن یک دفعه تو فول جمپ زده در مورد پیش نسدی که است دیگه خود یک است چی کار میشه خب امپورتنس چیز اصل ویدیو مقصد چیه نمی بود که ما گفتی یک تو اگر میخوای اصل دولت که تو جور کنی اصل سورس چی است که تو یک پرابلم کست یک مسئله را تو پیدا نی و خاص طور پر کوشش نی که مسئله را حل کنی و لازمی که هر انسان زیاده کامیاب شه خاطر تو دیگه استیپس هم داره بعضی انسان ها یک قضا حوصله‌اش نداره یا قضا نالج چی نداره یا قضا موتیویشن چی نداره دیگه اونا کسته خاطر زیادتر تحت اینوستمنت ممنه یا بعضیایی که مطلب از اینوستمنت هم ترس مخوره و صرف تحت سیوینگ ممنه دیگه دیپند که مطلب انسان دیگه اگر فرم سال سولوشن پیدا کرد یا بعض اوقات تو تورنی سولوشن پیدا شده است صرف کامرشالایز نشده که بسیار انسان که مطلب تو توخ کنی دیگه اپورتونیتیز را کسته توخ کنی بعض اوقات اپورتونیتیز گرد برد انسان است انسان کسته بلش توجه نمیده کسته ور کسته کامرشالایز خب من یه کسته مسئله چیز بود مسئله کی ور کسته هابر حل کرده مسئله درسته که شما خبر استین دوستایی که کیمستری میخوانه شما بیسیکلی اول هی یاد میده که مثلا اتمسفیر کسته یا هوایی یا فضایی که مطلب مود منیزو نفس میکشی منیزو کسته تقریبا 20-21% چی کسته اکسیژن است 70% از او کسته نیتروژن یعنی در روی هوا نیتروژن کسته وجود داره لیکن مسئله ترسته که این نیتروژن را خواهی مطلب امونیا که جور شده دوستای خبر است که امونیا بیسیکلی که است نیتروژن قط هیدروژن است یعنی دو دانه الیمنت است یعنی دو دانه عنصر است که قد دیگه خیلی جای کشیده جور شده خاله اگر 90% هوا نیتروژن است خب باید دیگه الفا مطلب که است توخ کنن مثلا که است مش تمامی از مو که است بیسیک ساینس که شما میخوانین مطلب پوده که است یا فرمسال الفا که است اینا که است ایوالف تر شده مطلب ایولوشن تر کردن که اینا که است تنیستان کاربن دی اکساید را که است منی شوگر چینج کنه و پروسسی که مو فوتوسنتزیس میگه خالی کاربن دی اکساید از کجا میگیره از روی هوا میگیره دیگه یعنی از تین ایر خوراک جور نه یعنی کمالی درخت است الفا است در اردو که مور پوده میگه ویجیتیشن که مو مطلب در انگلیسی میگه بیسیکلی کمالی اینم زنا که است پوده یا فر مثال علف که است یا درخت کمال زنا می است که اور مو بلک میگه بیسیکلی بلک امزور روز که مطلب بلک ایوالو شده مثلا خوراک که است پلنتیفول شده مثلا خوراک که است اضافه شده ابندنت بوده فر مثال که است چیزا که است دیگه سورس خوراک بیسیکلی که است پروسس فوتوسنتزیس است لیکن حال خو کاربن دی اکساید خو فول پرسنتیج بسیار کم دمنی ایر که است دمنی هوا که است خوال نیتروژن فول کلوه 70% است لیکن درختا که است تو سولوشن پیدا نتونسته که دایرکتلی از منی هوا که است نیتروژن را بگیره چرا که تمامی از ما شما خبرند دیگه انسان که است از کربن جور شده از هیدروژن جور شده از اکسیژن جور شده تمام جاندارا که است لیکن منی از یک نیتروژن کلان عنصر است چرا که نیتروژن بیسیکلی که است پروتین تر جور نه به نیتروژن که است دی ان ای تر آر ان ای تر بیسیکلی چیزر که است خو یکی سیش که است نیتروژن است منی پس نیتروژن مو ضرورت داره برای زنده بودن خو اما تر پودام که است ضرورت داره برای که است
نه صرف منی ساختاری هر جاندار کسته نایتروژن یک لازمی حصهش است. دیگه منی درختا کسته منی جاندار درختا کسته واحد گروپی درختایی که مثلا کسته میتونه نایتروژن را فیکس کنه اونا دایرکتلی خودش نمیتونه دیگه اونا کسته در مدد بکتریا کسته منه دیگه او کسته و صرف کدام گروپ است که رو ما در انگلیسی لیگوم میگیم. حال دیگه مطلب ما دازرگی کوشش که مطلب نمایش بگم دیگه حال مطلب منی لیگونز کسته خاندانی لوبیا مای مثلا کسته دال و لوبیا و بلبلی اینی خاندان مای پینٹ است پینٹ کسته مثلا مونگپلی میگه در اردو دیگه آذرگی مونگپلی میگی دیگه علی رشقه است کلوور الفا کسته پیز است مثلا سویابین است پیز است مطلب مٹر خاندان والا کسته دیگه کسته پراسمین است که مور پراسمین میگی در انگلیسی و کاو پیز میگه لوپینز کسته لوپینز ما نامی آذرگیش یا در اردوش یا در فارسیش کسته خبر نیستم لوپینز کسته دیگه نام استن اینا تمام کسته خاندانی مٹر و لوبیا و دال و اینی خاندانا کسته اینا کسته منی ریشش کسته نادولز در انگلیسی و نادولز میگه دیگه کسته مو حساب کنو که ریزه ریزه کسته دانه است و دانه کسته منیش بکتریا دیگه مثلا یاردو منیخ یک سیمبایوتیک ریلیشنشیپ داره بکتریا قد از پودا کسته دیگه اونا چی کار نکی د زور انزایمز کسته دوستایی که ساینتیفیک والا ترم خبر نیه شما گوش کنین لیکن کوشش بور نشنه چک مازمنی زود بدارم شدین صرف ما برای دوستایی که کم ساینس خوش داره کم اونار کسته سرسری والا دارم سمجا دیگه اونا چی کار نه د زور انزایم کسته نایتروژن کسته فیکس منن یعنی فیکسیشن یعنی چیز است که در امونیا چنج نه چیز چنج نه و بکتریا است بیسیکلی کسته درختا کسته مثلا کسته مٹر باشه یا پراسمین باشه یا فرمثال کسته لوبیا باشه یا چنه باشه مثلا کسته نخود که مودا چیزا میگی یا مونگپلی باشه دیگه اینا مثلا این پودا کسته و خوراک میده بکتریا کسته چیکار که بریز نه امونیا چور یعنی از هوا کسته نایتروژن زور کسته چیزانن د زور انزایم کسته رو فیکس منه باز چیزانه امونیا چینج نه بازو امونیا کسته درختا کسته استعمال نه بزمزو خاطر کسته یکی طریقه مطلب نیچر یعنی خودی پوده کسته دایرکتلی تبال ایوالو نشته موگو تایپ پوده که دایرکتلی بیتن نایتروژن رو کسته فیکس کنه یا مثلا رو دمانی امونیا کسته چینج بیتن دیگه چینج پوده نتنسته بس دیگه جاندارا خیج نیه مثلا انسان است یا گو است یا فرمثال کریم است یا ماهی است اینا خیج نتنسته مو ایز ویست پرودکت داره لیکن مو دایرکتلی چیزا نمیتنه شره مانیفکچر نمیتنه جور نمیتنه شره کسته دیگه خوب وقتی که مطلب گفتم که درختام کسته صرف یک پودام کسته یک فول و یک لیمیتد گروپ کسته اونا قد بکتریا د زور سیمبایوتیک ریلیشنشیپ یا ترکن د زور پارتنرشیپ کسته میتونه کسته فیکس کنه و دیگه نیچرال طریقه چیز است که مثلا گرگر درخت کسته گرگر درخت بزنه کاربن چیز نایتروژن کسته خود دروی هوا کسته و حساب کنم در صورت مولکول دوستایی که خبر است یعنی مثلا دو دانه اتم نایتروژن من یک دیگه کسته باند کرده و یک مولکول جوړه بازو گرگر درخت که میشه گرگر درخت کسته منی زوی قضیه انرژی است که میدان مولکول شرکسته بازو نایتروژن قد اکسیژن که دوری هوا میشه مثلا کسته مولکول رو در صورت الیمنتال شی چینج نه یعنی در صورت اتمیک فرم شی بازو کسته قد چیزه قد اکسیژن ریاکت که در نایتروژن اکساید جور نه بازو نایتروژن اکساید که در طعامات بازور کسته نتو قابل استعمال میشه بزور کسته درختا کسته میتونه استعمال کنه دیگه نال مثلا دو طریقه گفتم که مثلا پروسس است یک فرمثال بکتریا قد لیگومز کسته سیمبایوتیک ریلیشنشیپ والا کسته من ایر کسته مو دوستایی که اینترستد است من نام خیر کسته مو بایولوژیکال فیکسیشن نایتروژن کسته موگی یا فرمثال کسته ای که مثلا دروی هوا یا کسته اتمسفریک والا کسته فیکسیشن نایتروژن است. خب بخشش باشه دوستایی که من ساینس نیست من میخواستم کستش مور بور کنم لیکن خب چریق سخته نایتروژن چریق نایتروژن چقدر مسئله که اگر 70% هوا نایتروژن است که است اور صرف یا گرگر درخت کنه میده کنه شره باند شره میده کنه که نایتروژن اکساید جور کنه که اور درختا بیتن قابل استعمال کنه و بلی زمین بای استعمال شنه یا که فرمثال که است بکتریا قد پارتنرشیپی یک مخصوص تایپی حساب کنو که
پودا که است یا فرض مثال ویژیتیشن قدزنا که است یک جایی که اتحاد کرده یک جایی که کار کرده مثلا که است فیکس بده وجهش این است که نایتروژنی که دوری هوا است او اینرت است در زبان کیمستری که است دوستایی که میخوانه اونا خبره اینرت معنیش چیز است اینرت معنیش است که او ریاکشن نمونه باند از او قد مضبوطه که قد گود چیز دیگه ریاکشن نمونه یعنی دوری هوا اکسیژن است دیگه نایتروژن قد اکسیژن ریاکشن نمونه که نایتروژن اکساید جور کنه پس اونو چرا باندش مضبوطه اینرت باز امزو خاطر که است تو نایتروژن میده کدو که است بسیار سخته دیگه خب اینال شاید شما شنیدین که یک بلوک جایی که مثلا بله یک بلوک چیزا که مثلا تو تست نه حتی که منی مدیسن هم کسته یعنی منی مدیکال هم کسته بعض اوقات گو چیزی که بخوای تست کنه نایتروژن کسته میندخته و بعض اوقات دوونه گاڑیا کسته تو میخوای گو چیز تست کنی نایتروژن کسته منی نایتروژن گیس میندخته چرا که نایتروژن ریاکشن نمونه باز ریاکشن که نکرد مطلب تو چیزا اینرت است دیگه همزو خاطر که است برای یک بلوک چیزا در یک بلوک استعمال در نایتروژن که است در سنسی از خاطر می پراپرتیش از خاطر می خاصیت چی که مثلا که است او اینرت است خب ما شمار که است بورنا و نوز بله تاپیک است برو پس نمیشه الان که ما اکسایتد میشم وقتی که ما درباره ساینس که می‌دونم لیکن چرا که ما عام پبلیک دیگه مطلب آدینس از مو که است جنرال آدینس داره باز یک گروه دوستا شاید ساینس خوش نداشته باشه باز یک گروه دوستا خوش داشته باشه دوستایی که خوش ندارن از نشمو که است معذرت میخوایم مطلب حوصله که مونین گوشن از دوستایی که ساینس خوش داره ما معذرت میخوایم که ما در دیتیل که است گفتن نمیتونم چرا که نمیخوایم که است شما رو بور کنم خب اون دیگه از خاطر ریزی که استرانگ باند داره باز هم خاطر که است درختا که است ناکام شده باز هم خاطر شروع ساینس دانای سوچ میکرد که یار خب دری هوا که قز نایتروژن است خب امیر امونیا جور نه دیگه مسئله فرتیلایزیشن حل نه خب دیوم مسئله ترس خب مسئله فرتیلایزیشن چیز است که علی فرضال یک قز انسان است که اونا ویست پروداکت داره در صورتی پیخانه انسان در صورت پیشاب انسان که است یک قز گاو است یک قز خرو است یک قز دیگه جاندار است خو کافی نیه مطلب گفتم که اگر آبادی انسان کم باشه برای زو کافیه لیکن وقتی که آبادی انسان زیاد میشه بازو زمینه که است خوراک پیدا نمیتونه و مسئله دیگه ایش است که فرض مثال اگر تو یک دفعه بله یک زمین که تو کشت منی خب مطلب نایتروژن استعمال نه دیگه نایتروژنی که بنی خاک است بس دوم نه دفعه که تو درخت دوم نه دفعه که باز تو کشتی اون نایتروژن مزید دزمنی که کم میشه مطلب یک زمین که چند دفعه بله زو کاشت که موشه هر دفعه مقدار اکسیژن نایتروژن کم ز کم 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 میشه هر چقدر که مقدار نایتروژن که کم میشه درختا که است تو که هر چیز کشت کنی بلش اونا قدایش ریزه میوه کم میده یا فرض مثال که است دانه کم میده و اونا که است ایمیون سیستم شم کمزوره د قراری که است باکتریا بگر ناجور کنی یا انسکت بلش چیزا کنه د قراری ناجور میشه باز همزو خاطر که است یخو کوالیتی یخو اونا کټنه میشه بسیار سلو گروث داره کم پیداوار داره کلو ناجور میشه باز همزو خاطر که است یک زمینی که تو کی کشتمنی اگر تو فرستان فرتیلایز کنی دیگه او چی کار میشه هر سال پروداکتیویتی زو کم سے کم میشه یک زمینی که فرض مثال دینوال مثال میدم فرض که ما یک زمین داشته باشی که دمنی زو که است 100 گونی گندم میده مثال مخالی دین دیگه سال که تو کنی 80 70 60 50 متوار چه سال که میشه مقدار پیداواری زمین که است کم میشه حاصل خیزیش کم میشه پس او خو لازمی دیگه انسان سپورت نمیتونه انسان ها بزمزو خاطر که است زردی عظیم شد که مثلا که است چیزا استعمال کنه بعد شروع انسان ها که است چیکار میکرد که سرزی کافی جنگام شده دیگه شاید شما شنیده باشین که تا حکومت امریکا قانون پاس کرد که او بعض از جزیره که هستن مثلا که است کم کوی والا لبای سمندر و علاقه که مثلا که است اونجی پرین سمندر از مرغاویایی سمندری که است اونجی که ماده اونجی غار کنو چوچا کنو بلیزنا که است اونا اونجی که گو کدن بخشش باشه دیگه گلاب دریشم که گومنه و که است گوایز نکه از صورت کو جور میشه اونو یک کټه سورس کات بده د سری از او علاقه که مطلب زیال کلان ذخیره که داشتن مطلب از ساعت هزارا سال که مثلا اونجی پرنده رفتن که جمع دورنگی کو ورتک جوړ سر ازو جنگا شدن مطلب که است تا که مطلب امنیت جوړ نشته د حکومت امریکا ډیکلیئر کړ که هر ځای کې مثلا نزول جزایر باشه بورن قبضه کن مو که است پس پشت حکومت که است استاده میشه مطلب برو که است ایسی امریکا جوړ کنی یا حکومت امریکا که است پس پشتم که است سپورت نکش مو بورن تر جزایر که است قبضه کن چرا که ضرورت داره دیگه مطلب تو میخوای که
خوراک مطمئن مسئله نشنل سکیوریتی تا دیگه مشنه زی است که فرم مثال کسته تو خوراک داشته باشی منی ملک و کافی کسته دیگه همزو خاطر ملکا کسته دونزو لیول اکستریم هم کسته مرفتن بس ساینسدانا کسته کافی کوشش میکرده که امونیایی که در نایتروژنی که دوری هوا است کسته بیزنه میده کنه و تروی زو کسته وقت چه نایتروژن منیش قد هیدروژن ور کسته کمباین کنه مثلا کسته امونیا جور کنه لیکن اونا هر طریقه که ممکنه چرا که باندینگ نایتروژن کسته کافی مضبوطه اون هر کسته میده نمیتونسته مثلا کسته بعضی اور پرشر میداده بعضی کسته پرشر و تمپریچر میداده لیکن نمیتونستن کافی مطابق کامیاب نبوده بس خوش قسمتی هابر چیز است که مثلا این کسته منی چیزا هابر خود از این کسته 5 سال کسته بلیزی چیزا که کار نه بلیزی اکسپریمنت کسته کار خوش قسمتی ازی بوده که قد یک دنه کمپانی کسته کار میکرده که مثلا کسته بلب جور میکرده بس اونا کسته یک تایپی میتلز است که در نام اسمیم است دیگه من اونای دوستایی که کیمستری خوانده شما خبر هستن که تو میخوای که کیمیکال ریاکشن تیز کنی تو یک الیمنت یا یک فاکتور دیگر تو اید نی در نامی چیزا کسته در نام کاتالیست منی جان انسان منی جان چیزا کسته در صورت انزایم است دیگه انزایم د منی نیچر منی جان انسان منی جان پودا منی جان دیگه جاندارا کسته و اموتر کسته د منی چیزا کسته منی لیب تو منی یا منی کارخانه کی تو منی یه کاتالیست اوچ کار مطلب او کسته ریاکشن رو تیز منه رفتار ریاکشن تیز نه بزی که او د دکانی جو کارخانه کی بلب کی کارم کده قد فیکتری کی جوړ کده اونا کوشش میکده که الیمنت نی مومن د غول کی یک دنه آینگ یک دنه بریک تارگا منی گینل زمانه والا بلبا کی میمات دیگه ور کسته صورتی سورس لایت مو دی مو گرم میمات لایت جوړ مکد از منی زو که الکترون تیر مشد دیگه یک نه کسته ور دینوانی ازو کسته میخواسته استعمال کنه دینوانی تاریکی د منی بلب کسته استعمال میشه اونار کسته اینا میخواسته از اسمیم جوړ کنه دیگه یک کسته دیگه هیچ کار نکی ور کم ازور کسته میره دخانه و کوشش نکی مطلب تمپریچر پرشر خو میداده نایتروژن را کسته بزو کسته چیکار نکی اسمیم را کسته استعمال از کاتالیست مطلب لکی بوده دیگه که اکسیس داشته چرا که اسمیم بسیار د کم مقدار ملاوم شده و چی لکی بوده که دزو فکری کار کرده بس د دماغش کار کرده که خو یار بیار میره د اینوان کاتالیست استعمال کنه ای که مونه بدور که کاندنس منه کاندنس مطلب یخ مطلب یک چیزی که تو بخار منی در صورت تفت که ما بزرگ که تو یخ کنی بزرگ کسته چیکار بشه در صورت قطره جور میشه دیگه همونطور که مو بارش والا حسابه که از بله سمندری از بله دریا از بله جیل که مثلا آب بخار میشه در بال که مورچه که بال تمپریچر کم یخه موضوع کسته دوباره یخ که میشه دوباره در صورت بارش ما کاندنس میشه و پروسس کاندنسیشن کسته وزی که کاندنس من از منیز که تو نه در صورت قطره کسته امونیا کسته جور میشه مثلا بی کسته لکی بوده دیگه مثلا کسته بازوات اکو کمپانی مثلا کسته ور میخره و بازو کسته ایر پروسس زیخ مطلب د اکسپریمنتال لیول جور کرده دیگه می پروسس اونا د کلان پیمانه کسته جور یالی بازو کسته بنیاد امونیا جور میشه اینی کسته بنیادی فرتیلایز جور میشه باز یال خو مثلا یک کرتا آسان شده یال خو مثلا رد زینی که تو اسمیم جور کنی یا بعض شروع کسته یورانیم را کسته از کاتالیست کسته استعمال کرد یال کسته اینا چکار نه یال کسته برادی آینگ را کسته ریفایند آیرن را کسته برادی آینگ را کسته بسیار فاین چی بسیار تا پودر فارم آینگ را کسته ده اینوانی کاتالیست کسته استعمال آینگ کلوه دیگه آینگ خود دنیا هم کلوه هم ارزان است یال خی کرتا پروسس فرتیلایز شده آسان است خود نقصان از این چیز است بعضی چرا که مثلا جرمنی ایر که جور نخو گفتم باز از یک دفعه که تو فرتیلایزر جورش از تو ضرورت نیست مثلا تو گویگاو استعمال کنی مطلب ما درو منیز نقصانات چم شده مطلب موس ساید افکتس چم کسته ما موگی نه برای دوستایی که اینترستد است لیکن کم از کم فایدهشی شد که مثلا او زمینایی که تقریبا نایتروژن نداشت فول تو اونجا فصل داده نمیتونست از خاطر از یک بلوک زمینایی که از پیش تو قابل کاشت نبود یا پیدا نمیتونست بله کوه بدن فر مثال کسته سرشیوگی والا کلو بدن از بلیش خاکایش راو برده یا فر مثال کسته دشتا بدن که مثلا کسته د منیزو کسته خاص تر خاک لیر والا بلیش نداشتن دیگه یک بلوک زمینه کسته قابل کاشت میشه و او زمینایی که آلردی قابل کاشت بوده اونا پرودکتیویتیش فول پال مره بزمزو خاطر یال موتو اونی که د منی زمین خوراک چقدر اضافه خوراک چقدر است که انسان هایی که در دور از موسته
مردم ها از گشنگی نمومره که از پرخوری مومره. دیگه میگم که 8 بیلیون انسان در جایی که موجود آبادی انسان 4 بیلیون باشه 8 بیلیون شده، توایس از او دبل از او است. لیکن باوجود از او که است خوراک او قضیه زیاد است که انسان از کم خوری نموره زیاد خوری مومره. کٹا مسئله موٹاپن است، کٹا مسئله دیابتیک است، کٹا مسئله هارت دیزیز است. یعنی مثلا که است متابولیک دیزیز که مطلب ناجوریایی که از خوراک جور شده است، از اینکه مطلب حد زیاد که است مخوری از پرخوری ناجوریایی که است. این مطلب کلانترین قاتل انسان که است ناجوریای متابولیک دیزیز که است در یعنی موقع است جور شده. خب به هر حال دیگه نالی ایخ مطلب که است فایده شی، لیکن ایرم شما خبر هستن که از دیل و موضوع امونیا مطلب ایچر که جرمنی من جنگ جهانی اول که مورا بزی خو مطلب بشک یهودی بوده دیگه، لیکن جرمن بوده دیگه، نشنالیست بوده. بزو که است در ترویزو که است داینامایت که است جور شما خبر هستن که فرتیلایزر مطلب بزو پیشم فرتیلایزر که است که امزی گوی گاو ماوم که فرتیلایزر جور میکرد مردم اکسپلوسیو جور میکرد، دماغ خیز مواد جور میکرد. لیکن وقتی که تو آرتفیشیل والا جور نی خود میسیو دیگه اندستریال پیمانه جور منی دیگه وضو مطلب فول کلان مقدار اکسپلوسیو جور نکو مثلا بسیار کٹر رول دن. و دویم وقتی که جنگ جهانی میشه شما خبر هستید که اونجا ترنچ وارفیر بوده. مثلا این طرف هم که کٹا کٹا ترنچ کندن، ترنچ مطلب سنگر، این طرف هم سنگر کندن. یک نئی فوجیان نه یک اینچی نای رفته میتونستن، نه جرمن یک اینچ طرف رفته میتونستن، نه اونای طرف ماده میتونستن. چرا که هر دو طرف تا دیگین کده ده، مثلا که کڑا کنده ده دیگه، ترنچ خندق دیگه یا سنگر کنده ده. بزمانی سنگر قد یک گولی میزده، ماتر گولی مولی فایر میکرد. بازی که است چکار نکه مثلا که است شما خبر هستند که کلورین گیس را جورن و کلورین چرکی هیویه سر هوا کده گرنگه. بازو که است که مای که اگر انسان رو نفس کی بکشه، بازو که است لنگز انسان که است آو کشنه آو بازو هم زوال است که تو دو منی آو غرق شنی منی لنگز تو آو بوره تو بومری. این بسیار خطرناک ترین طریقه مرگ است، یعنی غرق شدو مگه یک از بدترین فارم چیز است. شما خبر هستند که مردماری که میخواه آواز برو بدر کنه شما منی فیلم هم تو کدن منی گوانتانامو بی در امریکا هم کسته که یک طریقه که تو زیبان مردم گب بدر کنه شرطانه یک آدم بلی سر تاول میله تولیه میله بز آو بلی نوش میدفته که سین زوالمش که خرق مادر و خرق مشون. این بسیار بد فیلینگی است که هر کس رو تالنت نمیده دیگه. مثلا اونا چی کار نکنه مثلا کنسترهای مثلا کٹ تینکرهای چیزی گیسر می آوردن کلورین را میتونسته که روحی هوا که مطلب طرفی خندقی مخالف فوجا که بودم و زمان کستن نولای کنستر واز کرده خودم چی ماسک ما بشیده بس هوا که کلورین رو برده کلورین چرکی گرنگ دیگه از بلی زمین نستی مرفته زر کس که نفس میکشیده دیگه نامزو غرق والا مو مرده بسیار بدنمونه استایل مو برده. خب مثلا کسته کیمیکل وارفیر کسته مثلا کسته منیزی کسته کٹر رول چی منه دیگه. لیکن ما مقصد از ما تاریخ از این ساینتیست بیان کدونی است مسئله مقصد از ما است که تو مثلا یک مسئله بود یک لوور ساینتیست یک لو لیول ساینتیست بود که قص کسته غم شد نبود، لیکن او چکار نکنی که پیدا نه د بنیاد از او کسته یک مسئله من انسان کسته که مثلا کسته درو میگن که من انسان کسته بار کسته قحطی مایا یک و آبادی انسان درو زیاد میشه لیکن پیداوار زمین درو کم سے کم میشه دیگه. این کسته کٹا مثال بود که مثلا کسته او زمان که ساینسدانا بود اونا درو ترس میخورد که انسان کسته آینده 30 سال یک کلانی سی انسان کسته میتونن بمره از خاطر کم خوراکی کسته. لیکن تو یک انسان کسته میشنه سوچ نه یک مسئله حل نه یک مثلا کسته صرف مثلا چقدر ساده بود که مثلا تو نایتروژن باند شرکسته میده کدنی است دیگه. تو خونور که مثلا نور میده نه از دیل زوک فرتیلایزر برو بدر میشه بزونه کمپانی هایی که مثلا منی ازی چیزا بده مایقد ازی دیل نه ده بنیاد ازو کارخانه جور نه بزی خود ازی سیرت میشه از خود غلیدک انستیتیوشن جور نه منی ازی کسته گلوک ساینس دانای دیگر فرنه گلوک ساینس دانای دیگر هایر مونه فول مطلب کٹا چیزا که جور شده بنیاد ازو کسته ایر نوبل انعام پرایز هم کسته ده بنیاد ازی کسته ملام شد. خب دیگه نالی ای خو مطلب بریز مو کسته چیزا شد دیگه نالی ما گفتم که ویدیوی آخری ویدیوی سال است دیگه مطلب مقصد ازی ویدیو کسته پیغام از ما اینی بود که دوستا کسته
منی زندگی هر کدام از ما که بشینی سوچ کنی، چاهی که ذاتی مسائل باشه، چاهی که خاندانی مسائل باشه، چاهی که مثلا معاشرتی مسائل باشه، در هر مسئله که تو بخوای سوچ کنی تو میگه ما پیسه ضرورت میشه. همیشه که است پیسه لیمیت انسان را که است جور تو میگه بریز یعنی قص کاست میشه، یعنی قص کاست میشه خویر نمیتونه دیگه، یعنی مو تو بیل شرک دادن نمیتونه. امروز حتی که امریکا که درو مردم گبی دیکلاین چه مون از خاطر زی دیکلاین شه که بیلی هر چیز درو پی نمیتن. مثلا که است اینجی کټه بیس اینمینه که مثلا د زی سالای که امریکا مثلا منی پیشنه 20 سال که است 3 تریلیون دلار که است خرج کرده. خال چاینا ازو که کم خرج کرده دیگه. چاینا که 30 سال پیش و قص خاص چیزا نداشت، البته اون چه قص کټه کټه پولای زی کود دیگه کو پول جوړ نه، تای سمندر پول جوړ نه، افغانستان 6 جنریشن جاز کست جور نه، یا فرمسال کست های سپید ترین جور نه، شارای یک جایی که مطلب یک چیز نبودیال کټه کټه شارا جور شده، هر چیز شی نو، هر چیز شی بهتر. خالی نه د میشه خو منی امریکا می اعتراض که اگر تو 3 تریلیون دلار اگر تو منی امریکا جور کدیم روز امریکا فل مختلف مواد، فل مختلف مواد دیگه. اینار کست شمو کست درو زای کدیال که مطلب یک کس کټ مسئله است یا مردم درو دیکلاین خو مسئله پیسه دیگه. حال مثلا شما منی پاکستان تو کو مثلا اگر مسئله بجلی است یا فرمسال مسئله آو است یا فرمسال مسئله گیس است یا فرمسال مسئله انفلیشن است، خو خاطر پیسه دیگه حکومت درو پیسه کست مسئله است. یا فرمسال د منی ایران است که پیسه ریال یا مثلا تومان ایران درو فل تا برداری یا قوت خرید مردم فل کم میشه، درو مردم درو خلاف حکومت خود درو میشه. وجهش چیز است؟ وجهش است که اونا درو نداره دیگه که پیسه تو درو تومان تام مطلب چی است که قوت خرید تو کم شده دیگه، مطلب ذخیره ملک تو کم شده. اونجا مسئله پیسه. یا فرانسه حکومت بشار اسد که پرید از خاطر زو پرید که او درو فوجی تنخواه داده نمیتونست دیگه، فوجیش خریدشت، عربای پیسه داشت و ناش فوجیش خرید بغیر جنگ بغیر چیز که است حکومت چیر گرفت چپا کرد. یک تایم است تا 12 سال تو میشنی جنگ نی، یک زمان است که دمنی یک هفته که است حکومت چپا میشه از خاطر چیز، خاطر زی که تو پیسه نده، که بیسیک تو خوراک نداره. یا فوجیش درون گفت که مو سوای آلو، سوای تخم جوش داده قد سوای آلو دیگه اونا کسته چیز خوراک نداشتن دیگه. خوراک فوج افورد نمیتونسته، فوج چی درو کسته حکومت چی درو افورد نمیتونسته برای فوج کسته دیگه. تنخواه $30 والار کسته نمیتونه دیگه. او طرف کسته مردم چند $1000 میده، دی طرف کسته $30 میده. خب چطور سروایو منه؟ پس همزو خاطر کسته تو کو پیسه کست یک حکومت در چپانه پیسه رو درو میگنه که این تر کٹه مسئله در. بس همزو خاطر موضوع آخری سال از مایی بود که چاهی که شخصی باشه، چاهی که خاندانی باشه، چاهی که قومی باشه، در هر لیول کسته پیسه کسته دولت یک کٹه رول داره. همزو خاطر باید بنیزی بسیار کلو گبزه داشتنه. فاینانشل لیتریسی کسته بسیار اهم است برای نوجوانا کسته دیگه. همزو خاطر ما گفتم آخری سال ما باز طرف از این موضوع باید مگلان چه ما بلیزی موضوع کسته گبزه دم دیگه. من یزو کسته مور گفتم که وی که هیچ کار نمیتونه ساده گبی میست که تو سیوینگ منی دیگه. خو نانو بابیزمو که سکول و کالج نرفتم خبر هسته. دویم است که اینوستمنت دیگه. برای اینوستمنت تو باید خبر شد کار داره، خاندو ده کار داره، فامیدو خبر داره. چرکی اگر تو خبر نبودی، چیزا نبودی، صرف در برای مشوره مردم گوش کردی، از بله یوتیوب ویدیو گوش کردی، توخ کردی، یا بله فیسبوک گفتی یار تی کلیزم اور یادماشتی د بنیاد مشوره از مگر تو اینوست کردی یه پیسه تو میتونه زایش نه دیگه. همزو خاطر تو باید بشینی بیخانی، باید خبر باشی، باید فول تاکی میک شور نشنی که چیز واقعا تو ریترن میده، پیسه تو ضایع نمیشه، باز تو اینوست میتونه دیگه. باز هر مردم خود حوصله نداره که ریسرچ کنه و بیگشته و توخ کنه برای اینوستمنت کستم دیگه. بهترین طریقه کار که میشه که مطلب موضوع امروز نه ټاپیک از موسته که تو یک مسئله حل، وقتی که تو میخوای یک مسئله حل کنی دیگه یم کستر کس سنگ گرده هر کس کست گردهش نداره این کار کست. بعض از ما گفتم که حل پیدا میتونی ما درو مختصر خلاصه کباش میگم، لیکن از منی زو کست تور کامرشالایز نمیتونی. پس اینجا کستم زو خاطر خوبی امریکایی نیست که مردم تیم ورک کنن. مثلا اگر تو یک سولوشن که تو داره تو کسته که تو بوری تو اینکوبیشن سنترز است تا که دمنی شهر از ما است. من اینکوبیشن سنتر که تو بوری تو بگی خوی نی ما میخوایم اینی سولوشن اینی مسئله میخوایم نه هم مسئله رو حل کنم، این میخوایم کامرشالایز کنم. بس مردم است که تو مشوره میده که تو چطور برندینگ کنی، چطور کمپانی جور کنی، چطور فندینگ حاصل کنی، اینوستر چطور اترک کنی، چطور لانچ کنی، چطور دیستریبیوت کنی. چرا هر چیز خودت نمیتونی دیگه. بس یک بلوگ اکسپرتیزی که آلردی کارارنه تو قد از نیتورکینگ نه. اگر
لکی بودی اونم میتونه بزنس تو پیک کنه، بزنس تو بال کنه. لیکن هر کس مطلب یک جنجالم نمیخواد. باز مردمان میخواد که لایفش ریلکس تر باشه، آسان تر باشه. خب دیگه الان مثلا اینی طریقه هم که ما گفتم برایشون که دوستایی که صرف در زی پیغام بدید زنجی که استاپ منی دوستایی که اگر تهنوز ساینس والا اینترستید است چرا که ما گبی همونیار زدم و زود گفتم که مطلب بوس خود کانسیکونسیز هم داشته تا نشته که مثلا که صرف پازیتیو داشته، مثلا که صرف از خاطر زو که مو آبادی انسانا که کلوشته نه نگاتیو چیز تر که مطلب د دهقانا که یا فر مثال که اونایی که فارمینگ منه اونا که کمی را فرتیلایزر کم زیاد اضافه نه دیگه. تو انسان فطرت چه خود خبره که لیمیت خبر نی یار که خبره که مطلب اگر ما فصل را که مثلا زمینی که بلش فرتیلایزر انداختم مثلا کستی بازو مر زیاد فصل میده دیگه، بازو میگه زیاد فصل بز انداخته برد دیگه. بازو چیکار بشه که اگر یک حسیزو نایتروژن که استعمال نمیشه منی زمین ابزار نمیشه اضافی ازو که است منی هوا و که است استعمال منی دریاها از منی دریا یا منی جیل مورا یا که باز مورا منی سمندر. بس مسئله چیکار بشه که اون نایتروژنی که دمنی سمندر که مورا د اونچ که است شما خبرن یک فارمی که مایکرو والا که است مثلا خب پودای که ما میگن یک مالتی سلولر نه مثلا که است الجی یونی سلولر والا که است فوتوسینتتیک والا ارگانیزمز که الجی خوراک دیگه نایتروژن که شر ملام شو گرو تیز بس همزو خاطر که است یک تیما تو اونی که پورا جیل که است گرینج ده سوز لیر که است ولی شده. بعض اوقات دمنی امریکا خاص طور پر فینومنا باز جای میشه بس باز جای که کلان حصے سمندر که است نمزو علا که میشه خالق الجی که میگره بازو الجیا که مرد بازو که است تی سمندر یا تی جیل یا تی آور جای که استاده او که سنک منه که مثلا که دوب میشه دتا بس اور که است چکاره که بکتریا که است اونا دیکمپوز نه دیگه بکتریا که است ور که دیکمپوز کرد بس برای دیکمپوزیشن بس بکتریا اکسیژن ضرورت داره بس خود خبر که دیزالفد اکسیژن که منی آسته یعنی حل شده اکسیژن که منی آسته مقدارش کمه دیگه بس اور چیکار نه که بکتریا که یک بلوک که استعمال نکنزیوم بس او آور که است حساب کنو که از منی اکسیژن از منی آو که است ختم منه بس امزو خاطر که است او اون که یک بلوک مایی است یا فرانسال کریب است یا هر رنگه که ارگانیزمی که دمنی امزو علاقه کسته که اکسیژن از منی آو ختم شد حساب کن توش کشتی دیگه متوقفه کدش بس امزو خاطر تو همون فول ماسیف پیمانه فول د کلان پیمانه که ماتون یک بلوک مایی مرده لب دریا یا لب سمندر کسته چیزام شه. خب مطلب د عنوان سولوشن چی نای ترنم که مطلب اگر یک طرف اگریکلچر ایریا یک طرف مثال تو سمندر یا مثال یک طرف اگریکلچر ایریا یک طرف مثال کسته جیله د غول ازی کسته تو نیزار کسته جور کنو یا د غولش کسته تو جنگل جور کنو کسته تاکه مثلا کسته نایتروژنی که ما جنگل یا نیزار یا الفزار هر چیز کسته اونا کسته نایتروژن ره دم برایش کسته بیگر استعمال کنه تاکه اینا کسته د جیل کم مقدارش برسن تاکه اینجا الجل بلوم یا الجل تاید کسته جور نشنه تاکه مثلا جاندارایی که د منی سمندر هسته یا جاندارایی که د منی جیل هسته اونا کسته نمره مطبی کانسیکونسیز شم کسته منی شیسی هسته. خود دوستا کسته دیگه تایم شمار کسته زای نمونم اما امید نم که مثلا کسته بور نشته باشین منیزی کسته کم تکنیکل کم ساینس والا مجبور بودم از یالا مثال که منیزی دادی دیگه مثلا خوب یک مثال دیگه هم کسته میخواستم شمار بیدم بازیال سوچنم در او که بگم نگم خب بور بگی و چرکور کوشش من یک 2 منیت کسته ختم کنم یک دنم زیالا سولوشن که اگر مثلا اگر نمو بود نه و این آبادی انسان کسته فول کم بودو کسته پروسسی کینینگ است شما خبر هستن که کینینگ همی است مثلا خوراکی که دمنی دبیان تر بندی من کین که مودرم کینستر دیگه اصل نامش کینستر بوده دیگه مختصر مردم که است کین دیگه پیش از او که خوراکا که خراب میشده دیگه نال شما صرف خوراکای شما د سیزن که بوده میوه یا ویجیتیشن یا ویجیتیبل یا مثلا سبزی که د موسم شي بوده د فصل شي بوده که میماده دیگه موچم تو خورده میتونست از فصل شتیر وقت یک تو خشک شم خورده یک تو را اویلیبل نبوده بزمزو خاطر که برای اونایی که جنگ مشده برای فوج کټه مسئله بوده چرا که گوشت خراب مشده خوراک خراب مشده سبزی خراب مشده بزرگم کسته جنگا کسته دیخیا فولید نمشده صرف د موسمی گرمیا کسته اوتیم که مطلب خوراک اویلیبل بوده زیادتر جنگا میزونه که موسم که تیر وشته جنگا کسته روگ مشده مطلب برای خوبیم بوده
بزمز خاطر فوجی چیزه که است فوج فرانس که است انزیلا میخواسته که خوراک دیر بمونه و چیزا باشه وزو که است انعام چیزا نه که هر کس که مطلب سولوشن پیدا کنه که مو بهتره مثلا خوراک را لانگ ترم مثلا که است چیزا کنی در انگلیسی رو میگن شلف لایف شکست زیاد کن شلف دیگه خود خبرن که دکانه که خود شلف داره یا فرانسال در قفسه که داره که مطلب مو کتاب میچینه اونجا پروداکت میچینه دیگه مطلب تو یک خوراک را تو چه قصد دیر ولی شلف خشته میتونه نور شلف لایف شی میگه مطلب شلف لایفی خوراکار که است اضافه کنه دیگه این مرتکه که مثلا بروینگ کمپانی داشتن این مطلب ابزرو کنه که اگر تو فر مثال خوراک را تو دمانی بوتل شیشه ای که است میلی و اور که است تو که است جوش نیا فر مثال هر چیز است تو دمانی بوتل شیشه ای سر بوتل بند اور منی او جوش میلی از بعد که است تو خوراک جرمنی او که است شلف لایف از او که است بسیار دیر میچله بازو خو مطلب کانسپت پاستچرایزیشن نمو فهمیده که یار یکی تو که جوش میدی خو مطلب باکتریای شرطو مخشی دیگه جراثیم رتو مخشی از منیز بازو سر ازو که بند بود دیگه اونجی باکتریا درون زو که رفتن نتونست خو خراب نمونه دیگه اصل که خوراک خراب منو خو باکتریا است دیگه او پروسسی پاستچرایزیشن کانسپت خو نداشتن لیکن نور کسته د عنوان سولوشن حکومت فرانس را کسته میده بازو حکومت فرانس کسته ور استعمال مره دیگه او زمان کسته مردم کسته که مکت خو منی بوتل شیشه نی دیگه سر شرکی بند بس مطلب خو برای فوج کارآمد میشه مثلا که است تو خوراکار منیزی که جور کدی منی بوتل شیشه فول تا دور مطلب ترانسپورت میکرد لیکن مسئله ترسته که بوتل شیشه خو گرنگه یا خود قراری میده میشه ترانسپورتیشن چی سیف کدوشی نش کسته بریز کسته مسئله بس مطلب حال شما خبر نیالی امپروومنت است که مثلا کسته د جایزی که بوتل شیشه استعمال کنه یالی از تین کسته استعمال بس حال شما خبر که تین کی جور نه صرف کسته تین کسته ترانسپورت آسانه مضبوطه میدان نمیشه قراری سبوگ است ارزان مفته و ترانسپورت آسانه شلف مطلب حساب کنو که بله شلف چیندوش آسانه خو از یک جای دیگه جای بردوش کسته انتر مطلب کسته آسانه دیگه تخم مثلا اونو مرتکم کسته یک دنه مسئله دیگر هم حل کرده که فرنه صرف مثلا مسئله فوجی فرانس را کسته حل بلکه او کسته دبلی زندگی انسان ها کسته بسیار سرانداز میشه که اگر فرم سالو سولوشن زونم بود آبادی انسان هم بازم کسته بلی آبادی انسان ها کافی سایز شیریزم بود نسبت ازی 8 بیلیونی که مو یال داره خاطر ازی که مطلب کین بسیار کتر رول داره مریضی کسته که تو خوراکا کسته محفوظ منه دیگالی شما خبر هستند که گلوک سوزیه یک گلوک میوه است گوشتن و اقسام چیز است کسته که اونا گاز زمان که مردم صرف یا سرکه جور میکرد یا در صورت اچار پریزرو میکرد یا تو بغیر از که سرکه کنی بغیر از که تو اچار جور کنی دستن بلبلی ها جوشته ده لوبیا جوشته ده است گوشتی مایی است کسته حتی که گوشت خروب گوشت گو کسته دیگه نال فرمسال انواع و اقسام میوه و فروتی تیار کرده است تیار کرده که تو سر کی نواز نمیز برو بدرنی مثلا مخرش دایرکتلی مردم مخری یا فرمسال از بعد شور تو شور کوکینگ یا مثلا کسته برای چیزی دیگه همزو خاطر ده هر فصل ده هر تایم تور کسته ملاهم شو شلف لایف از نه کسته ماها کسته میچله نه بعض اوقات کسته حتی که با ده تا حتی که بعضی تایپی کینا است که تا 30 سال شلف لایف کسته حتی داره دیگه خب دوستا کسته زیاد تایم شما رو نمیگیرم میالم کسته ویدیو کسته کافی دردراز شده یک دفعه دیگه هم کسته سالی نوشم کسته مبارک باشه انشالله کسته کامیاب باشین تشکر